قلعه حیوانات، اثر جورج اورول. فصل اول. آقای جونز مالک مزرعه مانر به اندازه‌ای مست بود که شب وقتی در مرغدونی رو قفل کرد از یاد برد که منفذ بالای اون رو هم ببنده. تلو تلو خوران با حلقه نور فانوسش که رقص کنان تاب میخورد سراسر حیات رو پیمود. کفشش رو پشت در از پا بیرون انداخت و آخرین گیلاس آبجو رو از بشکه آبدارخونه پر کرد و افتان خیزان به سمت اتاق خواب که خانم جونز در اونجا در حال خور و پف بود رفت. به محض خاموش شدن چراغ اتاق خواب جنب و جوشی در مزرعه افتاد. در روز دهان به دهان گشته بود که میجر پیر خوک نره برنده جایزه نمایشگاه حیوانات شب گذشته خواب عجیبی دیده و میخواد اون رو برای سایر حیوانات نقل کنه. مقرر شده بود به محض اینکه خطر آقای جونز در میان نباشه همگی در انبار بزرگ تجمع کنند. میجر پیر اونقدر در مزرعه مورد احترام بود که همه حاضر بودن ساعتی از خواب خودشون رو وقف شنیدن حرفای اون بکنن. در یک سمت طویله بزرگ در محل مرتفع میجر در زیر فانوسی که به تیر آویزون بود روی بستری از کاه لمیده بود. 12 سال از عمرش میرفت و اخیراً کمی تنومند شده بود. اما خوک با عظمتی بود و با اینکه 2 دندان نیشش هیچگاه کنده نشده بود ظاهری مهربان و مجرب داشت. دیری نپایید که سایر حیوانات به تدریج اومدن و هر دسته به شیوه خاص خود در محلی قرار گرفتن. اول سگ‌ها، بلوبل، جسی و پینچر و بعد خوک‌ها که جلوی سکو روی کاه مستقر شدند. مرغ‌ها روی لبه پنجره نشستند و کبوترها بالزنان و تیرهای سقف جای گرفتند. گوسفندان و گاوها پشت سر خوک‌ها دراز کشیدن و مشغول نشخوار شدند. 2 اسب عرابه، باکسر و کلوور با هم آهسته وارد شدند. سمهای بزرگ پشمالوی خودشون رو از ترس آنکه مبادا حیوان کوچیکی زیر کاه پنهان باشه با احتیاط بر زمین می‌گذاشتند. کلوور مادیانی بود فربه و میانسال با حالتی مادرانه که بعد از به دنیا آمدن 4مین کره‌اش هرگز ترکیب و اندام اولیه‌اش رو باز نیافته بود. باکسر حیوان درشتی بود. بلندی 16 دست بود و قدرتش معادل 2 اسب معمولی. خط سفید رنگ پایین پوزش به اون ظاهر احمقانه‌ای داده بود و حقیقت مطلب هم این بود که جزو زیرک‌ها نبود ولی به دلیل ثبات و نیروی فوق‌العاده‌اش در کار مورد احترام همه بود. پس از اسب‌ها موریل بز سفید و بنجامین اولاق وارد شدند. بنجامین سالخورده ترین و بدخوردترین حیوان مزرعه بود. کم حرف میزد و اگر حرفی میزد تلخ و پرکنایه بود. مثلا میگفت خدا به من دم عطا کرده که مگس ها رو برونم ولی کاش نه دمی میداشتم و نه مگسی آفریده شده بود. بین همه حیوانای مزرعه اون تنها حیوانی بود که هیچ وقت نمیخندید و اگه علت رو میپرسیدند میگفت چیز خنده‌داری نمیبینم. اما با این وجود بدون اینکه نشون بده به باکسر ارادت خاصی داشت. این دو یک شنبه ها رو بیون که حرفی بزنن در کنار هم در چمنزار پشت باغ میوه به چرا می‌گذروندند. 2 اسب تازه جابجا شده بودند که یک دسته جوجه مرغابی که مادرشون رو از دست داده بودند چیک چیک کنان دنبال هم وارد شدند و از این سو به آن سو پی جایی گشتند که زیر پا لگدمال نشن. کلوور با 2 پای جلوی خود برای اونها حصار مانندی ساخت و اونها میان اون آشیان گرفتند و فوراً به خواب رفتند. در آخرین لحظه مالی مادیان خل سفید قشنگ که درشکه تک اسبه آقای جونز رو میکشید در حالی که حب قندی میجوید با ناز و ادا وارد شد. در محلی نسبتاً جلو نشست و مشغول بر رفتن با یال سفیدش شد.
به این امید که به روان قرمزی که با اون بافته شده بود توجه بشه. بعد از همه گربه اومد که طبق معمول برای پیدا کردن گرمترین جا به اطراف نظری انداخت و بالاخره خودش رو با فشار میان باکسر و کلوور جا کرد و در اونجا با خاطری آسوده به خورخور پرداخت و یک کلمه هم از سخنرانی میجر نشنید. جز موزه زاغ اهلی که بر شاخه درختی پشت در خوابیده بود، همه حیوونا حاضر بودند. وقتی میجر متوجه شد که همه مستقر شدند و منتظرند، گلوشو صاف کرد و شروع کرد. رفقا، همه راجع به خواب عجیبی که شب قبل دیدم شنیدین. راجع به خود خواب بعداً صحبت میکنم. مطلب دیگه ای هست که باید قبلش بگم. فکر نمی کنم من بیش از چند ماهی بین شما باشم و حس میکنم موظفم تجربی رو که به دست آوردم پیش از مرگم با شما در میون بذارم. من عمر درازی کردم و در طویله مجال بسیاری برای تفکر داشتم و تصور میکنم میتونم ادعا کنم که به اندازه هر حیوان زنده‌ای به ماهیت زندگی در این دنیا آشنایی دارم و در این زمینه است که میخوام با شما صحبت کنم. رفقا، ماهیت زندگی از چه قرار است؟ باید اعتراف کرد که حیات ما کوتاست، پرمشقت و نکبتبار. به دنیا میاییم جز قوت رایموتی نداریم و از بین ما اونها که قادر به کاریم تا آخرین رمق به کار گمارده میشن و به محض اینکه بیفایده میشن با بیرحمی تمام قربانی میشن. هیچ حیوانی در انگلستان مزه سعادت و فراغت را از 1 سالگی به بالا نچشیده. هیچ حیوانی در انگلستان آزاد نیست. زندگی یک حیوان فقر و بردگی است. این حقیقتی است غیر قابل انکار. آیا چنین وضعی در واقع لازمی نظام طبیعت است؟ آیا این به این دلیل است که این سرزمین اونقدر فقیر است که نمیتواند به ساکنینش زندگی مرفهی عطا کند؟ نه رفقا، 1000 مرتبه نه. خاک انگلستان حاصلخیز و آب و هوایش مساعد است و استعداد تهیه مواد غذایی فراوان برای تعدادی خیلی بیش از حیواناتی که اکنون در آن ساکنند رو دارد. همین مزرعه ما میتواند از 12 اسب، 20 گاو و صدها گوسفند نگهداری و پذیرایی کند، طوری که همه آنها در رفاه به سر برند. چنان رفاهی که تصور اون در حال حاضر از ما دور است. پس چطور است که ما با این نکبت زندگی میکنیم؟ علتش این است که تقریبا تمام دسترنج کار ما به دست بشر ربوده می شود. آری رفقا، جواب تمام مسائل حیاتی ما در یک نکته نهفته است و اون نکته بشر یگانه دشمن واقعی ماست. بشر را از صحنه دور سازید و ریشه گرسنگی و بیگاری برای ابد خشک می شود. بشر یگانه مخلوقی است که مصرف می کند و تولید ندارد، نه شیر می دهد، نه تخم می کند. ضعیفتر از آن است که گاو آهن بکشد و سرعتش در دویدن به حدی نیست که خرگوش بگیرد. اما ارباب مطلق حیوان است. اوست که آنها را به کار می گمارد و از دسترنج آنها فقط آنقدر به آنها می دهد که نمیرند و بقیه دسترنج را تصاحب می کند. این کار ماست که زمین را کش می کند و کود ماست که آن را حاصل خیز می سازد. با این وصف ما حیوانات صاحب چیزی جز پوست خودمان نیستیم. شما ای گاوهایی که جلوی من ایستادید، سال گذشته چند هزار گالون شیر داده اید و بر سر آن شیر که باید صرف تقویت گوسفاله های شما می شد چه آمد؟ هر قطره آن از حلقوم دشمنان ما پایین رفت. شما ای مرغان در همین سال گذشته چقدر تخم کرده اید و چند تای آنها جوجه شد؟ بقیه تمام به بازار رفت تا برای جنس و افرادش پول گردد و تو کلوور 4 کره‌ای که بایستی سر پیری عصای دست و سبب نشاط خاطر تو باشند کجا هستند؟ همه در 1 سالگی فروخته شدند و تو دیگر هرگز آنها را نخواهی دید. در ازای 4 کره و جان کندن دائم در مزرعه جز جیره غذا و گوشه طویله چه داشته ای؟ تازه نمیگذارند این زندگی نکبتبار به حد طبیعی خود برسد. از لحاظ خودم شکایتی ندارم، چه من از جمله خوشبخت ها بودم. 12 سال عمر کردم و 400 توله دارم. زندگی طبیعی هر خوکی چنین است، اما هیچ حیوانی نیست که بالاخره از لبه تیغ رهایی پیدا کند.
شما طول خوک‌های پرواری که جلوی من نشستید در خلال 1 سال همه روی تخته سلاخی زجه‌تان به اشک خواهد رفت. این مصیبت بر سر همه ما، گاوها، خوک‌ها، مرغ‌ها و گوسفندان خواهد آمد. حتی اسبان و سگان هم سرنوشت بهتری ندارند. تو باکسر، روزی که عضلات نیرومندت قدرت خود را از دست بدهند، جونز تو را به سلاخی می فروشد تا سرت را از تن جدا سازد و برای سگ‌های شکاری بپزد. تازه سگ‌ها هم وقتی پیر شدند، جونز آجری به گردنشان می بندد و در نزدیکترین برکه غرقشان می کند. بنابراین رفقا، آیا مثل روز روشن نیست که تمام نکبت این زندگی ما از ظلم بشری سرچشمه گرفته؟ بشر را از میان بردارید و مالک دسترنج خود شوید. فقط از آن پس می توانیم آزاد و ثروتمند گردیم. چه باید بکنیم؟ بسیار ساده است. باید شب و روز جسماً و روحاً برای انقراض نسل بشر تلاش کنیم. رفقا، پیامی که من برای شما آوردم انقلاب است. من نمیدانم این انقلاب کی عملی خواهد شد. شاید ظرف 1 هفته، شاید بیش از 100 سال. اما به همان اطمینانی که این کاه را زیر پای خود میبینم، قطعی و یقین دارم که دیر یا زود عدالت اجرا خواهد شد. رفقا، این مطلب را در بقیه عمر کوتاهتان مد نظر بگیرید و از آن واجبتر این که این پیام را به کسانی که پس از شما پا به عرصه گیتی میگذارند برسانید تا نسل‌های آینده تا روز پیروزی به تلاش ادامه دهند. رفقا، به یاد داشته باشید که هرگز نباید در شما تردیدی پیدا شود. هیچ استدلالی نباید شما را گمراه سازد. هیچگاه به کسانی که میگویند انسان و حیوان مشترک المنافعند و یا ترقی یکی منوط به پیشرفت دیگری است اعتماد نکنید. این حرفها دروغ محض است. بشر به منفعت هیچ موجودی نمی‌اندیشد. در این مبارزه باید بین ما حیوانات رفاقت و اتحاد کامل وجود داشته باشد. بشر جملگی دشمن و حیوانات جملگی دوستند. در این هنگام اغتشاش عجیبی ایجاد شد. وقتی که میجر گرم سخنرانی بود، 4 موش صحرایی از سوراخ‌های خود بیرون خزیده بودند و چنباتمه زده بودند و مشغول استماع سخنرانی بودند. چشم سگ‌ها ناگهان به آنها افتاده بود و اگر جانی به سلامت دربردند، صرفاً در اثر فرار سریع آنها به سوراخ‌هایشان بود. میجر پاچه خود را به عنوان سکوت بلند کرد. گفت: رفقا، در اینجا نکته‌ای است که باید روشن شود و آن اینکه حیوانات غیر اهلی از قبیل موش و خرگوش جزو دوستانند یا دشمنان. بیایید رأی بگیریم. من پیشنهاد میکنم که موضوع آیا موشها در زمره دوستان هستند در جلسه مطرح شود و اخذ رأی شود. فوراً رأی گرفتند و با اکثریت چشمگیری تصویب شد که موشها از دوستانند. فقط 4 رأی مخالف بود، 3 سگ و 1 گربه. میجر به سخن خود ادامه داد: مطلب زیادی برای گفتن ندارم. فقط تکرار میکنم که برای همیشه وظیفه خود را در دشمنی نسبت به بشر و راه و روش او به یاد داشته باشید. هر موجودی که روی 2 پا راه میرود دشمن است. هر موجودی که روی 4 پا راه میرود یا بال دارد دوست است. همچنین به خاطر بسپارید که در مبارزه علیه بشر هرگز نباید مانند او باشیم. هیچ حیوانی نباید در خانه سکنا جوید یا بر تخت بخوابد یا لباس بپوشد یا الکل بنوشد یا دخانیات استعمال کند یا با پول تماس داشته باشد و یا در امر تجاری وارد شود. تمام عادات بشری زشت است. مهمتر از همه این که هیچ حیوانی نباید نسبت به هم نوع خود ظالمانه رفتار کند. ضعیف یا قوی، زیرک یا کودن، همه با هم برادریم. هیچ حیوانی نباید حیوان دیگری را بکشد. همه حیوانات برابرند. و حالا رفقا میروم سر داستان خواب شب قبل. من نمیتوانم این خواب را برای شما تشریح کنم. رویایی بود از دنیا در روزگاری که نسل بشر از بین رفته. اما خواب چیزی را به خاطر من آورد که مدتها بود فراموش کرده بودم. سالها پیش هنگامی که بچه کوکی بیش نبودم، مادرم و سایر خوک‌های ماده سرودی قدیمی می‌خواندند که جز آهنگ و 3 کلمه اول آن را به یاد نداشتند.
من آن آهنگ را در بچگی می دانستم، ولی مدتها بود که از خاطرم محو شده بود. ولی شب گذشته آن آهنگ در عالم رویا به یادم آمد و عجیبتر این که کلمات سرود هم به خاطرم آمد. بله، کلمات. یقین دارم کلماتی که به وسیله حیوانات در ازمنه خیلی پیش خوانده می شده و نسل هاست که به دست فراموشی سپرده شده است. رفقا، من همکنون این سرود را برای شما می خوانم. من پیرم و صدایم خش و گرفته است، اما شما وقتی آهنگ را یاد گرفتید خواهید توانست آن را بهتر بخوانید. اسم این سرود حیوانات انگلیس است. میجر گلوی خود را صاف کرد و شروع به خواندن کرد. همانطور که گفته بود صدایش خشن و گرفته بود، اما سرود را به نحو شایسته‌ای خواند. سرود پرهیجانی بود و آهنگش چیزی بود بین کلمانتین و لاکوکاراچ و سرود این بود: حیوان سراسر گیتی، همه خاموش چشم و گوش به من. میدهم مژده‌ای مسرت بخش، خوشتر از این نبود و نیست سخن. هان به امید آنچنان روزی کین بشر محو گردد و نابود، وین همه دشت های سبز جهان خواسته ما شود چه دیر و چه زود. یوغ ها دور گردد از گردن، حلقه ها باز گردد از بینی، و سر دوش ما و هوش دگر نکند رنج بار سنگینی. گندم و کاه و شبدر و صیفی، یونجه و ذرت و چغندر و جو، هرچه از خاک سر کند بیرون، میخوریمش نبرده رنج درو. دشت ها سبز گردد و روشن، جوی باران زلال گردد و پاک. نرمتر بادها وزد از کوه، پاکتر سبزه ها دمد از خاک. این چنین روزی میرسد از راه، مژده کان روز دوره شادی است. گاوها از تران خران و اسبان، مژده کان روز روز آزادی است. حیوان سراسر گیتی، همه خاموش چشم و گوش به من. مژده‌ای مژده‌ای مسرت بخش، خوشتر از این نبود و نیست سخن. خواندن این سرود حیوانات را سخت به هیجان آورد. میجر هنوز آن را به اتمام نرسانده بود که همه حیوانات شروع به زمزمه آن کردند. حتی کودن‌ترین آنها آهنگ و چند کلمه اش را فرا گرفته بود و زیرکترها از قبیل خوکها و سگها ظرف چند دقیقه تمام سرود را از برداشتند. پس از مختصر تمرین مقدماتی، تمام حیوانات مزرعه با هم و هماهنگ سرود حیوانات انگلیس را خواندند. گاوها با ماما کردن، سگها با زوزه، گوسفندان با بعبع، اسبان با شیهه و مرغابی‌ها با صدای مخصوص خود آن را خواندند. این سرود چنان حیوانات را به وجد آورد که 5 بار پی هم تکرارش کردند و چه بسا اگر اتفاقی پیش نمی آمد سراسر شب به خواندن ادامه می دادند. بدبختانه سر و صدا آقای جونز را از خواب بیدار کرد. از تخت پایین جست و به تصور اینکه روباهی وارد مزرعه شده، تفنگی را که همیشه در کنج اتاق خوابش بود برداشت و تیری در تاریکی انداخت. ساچمه بر دیوار طویله نشست و جرسه به سرعت به هم خورد و همه به محل خواب خود گریختند. پرندگان بر شاخه ها و چرندگان روی کاه جای گرفتند و در لحظه‌ای تمام مزرعه در سکوت فرو رفت.